نه چون باطنه، از باب نه چون باطنه اشکال نداره. حتی اون اگر به دستش تسبیح طلا بگیره، اونی که میگه دندون طلا اشکال نداره میگه تسبیح طلا اشکال نداره. اگه به سینه‌ش یه چیز طلا میذاره پوشیدنی گفتن اشکال داره، چون روایاتی که معتبر سندن و اجماعیه پوشیدن طلا برای اشکال نداره. یعنی جماعتی گفتن، برداشت خود منم همینه، مکروهه نه که حرامه، اما خب جماعتی فرمودن اونم حرومه. یعنی ببینید مرد طلا بپوشه، چه انگشتر طلا، چه علنگو، چه خلخال، این حروم اجماعیه. اما زینت طلا اگه پوشیدنی نباشه، مثل همین روکش دندون طلا یا فرض کنید تسبیح طلا دستش میگیره، محل خلافه، چون روایاتش در پوشیدن